بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. دوستان عزیز، سروران گرامی، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. در خدمت شما عزیزان قرار داریم در برنامه زیبای شگفتی های آفرینش. دوستان عزیز، هدف ما از این برنامه است که ما چگونه خداوند متعال را بشناسیم و چگونه عقیده خود را درست بسازیم و چگونه در کائنات الهی باندیشیم. آن اندیشیدنی که خداوند ما را به امر کرده است که ای انسان در خود باندیش و در پیرامونت باندیش تا خالق هستی را بشناسی و با او ایمان بیاری و بعد از او به پرستش و بندگی ذات اقدس الهی بپردازی. ایست هدف اولی و آخری ما از تقدیم این برنامه ها. یکی از نشانه های شناسایی خداوند اندیشیدن در کائنات خداوند هست. یکی از راه های شناسایی خداوند اندیشیدن در کائنات خداوند هست که خداوند متعال این مخلوقات در این جهان آفریده است و ما انسان ها را امر کرده است که در مخلوق خداوند فکر بکنیم. هیچ مخلوق در این جهان بیهوده آفریده نشده است، چرا که نسبت بیهودگی به خداوند محال هست. جایز نیست که ما صفت بیهودگی را به خداوند متعال نسبت بدیم، چرا که خداوند هیچ چیز بیهوده نیافریده است. در هر چیز حکمتی هست، در هر چیز حکمتی هست و خداوند متعال این مخلوق را به این شکل، به این زیبایی و به این حجمش به خاطر یک هدف بزرگ آفریده هست. شما ببینید از جمله مخلوقات خداوند یک حشره است که او را در زبان عربی نحل میگوید و ما او را در زبان فارسی یا دری به نام زنبور عسل یاد میکنیم. زنبور عسل. این نحل یک حشره بسیار کوچکی هست که شاید حجمش به اندازه نوک انگشت ما باشد. نوک انگشت. این حشره آنقدر یک حشره عظیمی هست، آنقدر دارای عجایب و شگفتی های هست که انسان ها در رابطه به همین زنبور عسل چقدر تحقیقات کردن. به خاطر اهمیت، به خاطر ارزش، به خاطر بزرگی این مخلوق، حتی خداوند متعال یک سوره را در قرآن کریم نازل فرموده است که به نام سوره النحل یاد می شود. سوره النحل، سوره نحل است. نحل به معنای زنبور عسل هست. پس این زنبور عسل چی میکند؟ اول خودش حشره هست، دوم برای ما عسل میدهد، شهد میدهد. این عسلی که ما شما نوش جان میکنیم از کجا آمده هست؟ چگونه این عسل ساخته میشود؟ این حشره کوچک، این مخلوق کوچک با این جسم کوچکش چگونه عسل درست میکند و چگونه شیرینی دو چی میشود ایجاد میشود که امروز به تنها، دهها و صدها و هزارها تن عسل در جهان بالا و پایین میاد و انتقال مییابد. این در نتیجه همین یک حشره کوچکی هست. این چیز یکی از شگفتی های آفرینش خداوند است که آیا ما یک روز هم فکر کردیم که درباره از می زنبور عسل فکر بکنیم که خداوند متعال به خاطر اهمیت این مخلوق سوره را هم در قرآن کریم نازل فرموده است که او را سوره النحل میگوید. آیا ما فکر کردیم اگر متوجه شده باشیم در سر سفره یا دسترخوان میشینیم ماشاءالله عسل نوش جان میکنیم و خود سیر میکنیم و صفت عسل میکنیم، بسیار عسل شیرین بود، بسیار عسل خوب است، بسیار عسل اصلی هست، ولی آیا در این رابطه فکر کردین که عسل از کجا آمده است و چگونه ساخته شده است؟ این عسل
کی ساخته هست، در کجا ساخته شده است، در کدام فابریکه، در کدام دستگاه، در کدام ماشین. این همون حشره کوچکی است که خداوند متعال ما را برای ما را مسخر ساخته است که برای ما عسل بدهد و در این عسل خداوند متعال شفا گذاشته است. شفا است. این عسل چیست؟ شفا است. و یک مخلوق دیگر است که او را در زبان عربی به نام النمل یاد می کند. النمل یعنی مرچه. در قرآن کریم یک سوره است به نام سوره النمل. نمل در زبان فارسی ما مرچه می گوییم. هر چیزی که در قرآن است دارای اهمیتی است، به خاطر یک حکمت ذکر شده است. چرا خداوند متعال سوره را نازل کرده است به نام سوره النمل؟ همین حشره که بسیار کوچک هست. ما در رابطه با زنبور عسل صحبت کردیم و کمی جسمش بزرگ است، ولی مرچه های داریم که بسیار ریز هست، خیلی کوچک هست. او را به نام مرچه های زرد یا مرچه های سرخ یاد میکنن. یک نوع مرچه های خیلی کوچکی هست، یعنی انواع مختلفی دارد مرچه ها، ولی همش از همین جنس گرفته شده است، یعنی جنس مرچه ها. این مرچه را خداوند متعال چگونه آفریده است، چگونه زندگی میکنند، چگونه طبیعت دارند، به چه نوع نظام اونها پیش میروند، به خاطر اهمیت این مسائل خداوند متعال این حشره را یک سوره را به نام این حشره نازل فرموده است که حتی سلیمان علیه السلام هم داستانش مشهور بود که اذ قالت نملة یا ایتها النمل ادخلوا مساکنکم لا یحطمنکم سلیمان و جنوده هم لا یشعرون. یعنی همون مرچه میگه صحبت کرد، برای دیگه مرچه ها گفت که عاجل به خانه هایتان برین تا شما را سلیمان علیه السلام و لشکر سلیمان علیه السلام زیر پا نکنه، زیر پا نکنه. پس مرچه ها یک جهان دیگری هست. قسمی که زنبور عسل یک جهان دیگری بود، مرچه ها یک جهان دیگری است که حتی علما در اصل فیلی کتاب های تالیف کردن در رابطه به سیستم زندگیشون، در رابطه به نظمشون. حتی ما قبلا اشاره کردم یک نوع مرچه ریز داریم که رو مرچه زرد یا مرچه سرخ میگوین. اگر شما به حجم از مرچه ببینید چقدر کوچک هست، ولی با وصف از کوچکی خداوند متعال چگونه سیستم را در وجود این مرچه آفریده است. سیستم گوارش این مرچه، سیستم شعوری این مرچه، سیستم هاضمه، خوردن، نوشیدن، این همش در بدن از این مرچه ها هست. و یک جهان دیگر است که به بحث های بسیار طولانی و تفصیلی نیاز دارد. و یک حشره سیومی است که او را به نام عنکبوت یاد میکنند. عنکبوت در قرآن کریم سوره داریم به نام سوره العنکبوت. عنکبوت هم یک حشره هست. چرا خداوند متعال یک سوره را به نام این حشره نازل فرمود؟ به خاطر از اینکه در این حشره عجایب و غرایبی هست. خداوند متعال در وجود این حشره بسیار چیزهای شگفت انگیزی را آفریده هست. پس هدف چیز دوستا؟ این یک 3 نمونه بود که خدمت شما عرض کردم که ما باید در همین مخلوقات خداوند باندیشیم. این بیهوده نیست. چرا خداوند سوره النحل، سوره النمل، سوره العنکبوت نازل فرموده است در قرآن کریم؟ این کتاب بزرگ، این کتاب الهی، این کتاب جاودان بالای پیامبر صلی الله علیه وسلم. چرا این سوره ها را خداوند متعال به این حشرات یاد کرد؟ به خاطر اهمیت این مخلوقات الهی که ما انسان ها در این مخلوقات الهی باید باندیشیم. یکی دوستا از مخلوقات خداوند متعال در این جهان جهان هستی هست. جهان هستی است که پیرامون ما انسان ها قرار دارد. ما آهسته آهسته در مسائل شگفتی های آفرینش صحبت میکنیم، در مسائل جهان، در مسائل
مخلوقات خداوندی، در مسائل کائنات، در مخلوقات هر آن چیزی که چاربر ما قرار دارد میبینیم یا او را لمس میکنیم یا با او داد و گرفت داریم، این کلش مخلوقات خداوند است که انسان باید دو فکر بکند. یکی از مسائلی که امروز اندیشمندان هم به نتیجه رسیدن و در رابطه به جهان معلومات جدید را ارائه کردن است که تعداد ستارگان با این حجمش که علما او را چی کردن، برآورد کردن، میگویند که وقتی که میدانیم حجم زمین برابر 1 میلیون کیلومتر مکعب می باشد و خورشید 1,300,000 برابر زمین هست و فاصله میان اونها، یعنی میان همین زمین و خورشید 150 میلیون کیلومتر می باشد. این چی است؟ این همون سیستم الهی است که خداوند متعال در این جهان آفریده است. یعنی زمین از آفتاب کرده کوچکتر هست. مسافه بین زمین و آفتاب به چه اندازه است؟ و یکی از ستارگان برج عقرب به قدر بزرگی هست که وسعت برابر فاصله زمین تا خورشید را در خود جا می دهد. سبحان الله. یکی از ستارگان که به نام برج عقرب یاد می شود، این خیلی یک ستاره بزرگی هست، خیلی یک ستاره بزرگی هست که حجم این ستاره یا وسعتش به اندازه فاصله بین زمین و خورشید است. این دیگه شما فکر بکنید که چقدر بزرگ است. یک ستاره که به نام ستاره عقرب یاد می شود. و همچنان ستاره دیگری به اسم منکب الجوزاء 100 میلیون مرتبه از خورشید بزرگتر هست. و با دانستن چنین مسائل به عظمت و بزرگی خداوند متعال ما باید بپردازیم. به نام منکب جوزاء این 100 میلیون مرتبه از خورشید بزرگتر هست. 100 میلیون از خورشید کرده بزرگتر است. پس شما تصور کنید که حجم این ستاره چقدر خواهد بود. و ما وقتی که شب خواب میشیم و طرف آسمان میبینیم بسیار کوچک ریز ستاره ها رو میبینیم که در آسمان میدرخشد، فکر میکنیم که خیلی کوچک است. اما یک ستاره است که نسبت به آفتاب یا خورشید 100 میلیون مرتبه از آفتاب کرده بزرگتر هست. پس از زمین کرده چقدر بزرگتر خواهد بود. لذا خداوند متعال در قرآن کریم فرمود که والسماء بنیناها بأید و انا لموسعون. سوره زاریات آیه 47. سوره الذاریات آیه 47 خداوند متعال فرمود که ما آسمان را با قدرت بنا ساخته ایم و همواره آن را وسعت می بخشیم. و تا کنون از تعداد و حجم ستارگان سخن گفتیم، اما فواصل اونها، یعنی فاصله بین این ستاره ها به چی اندازه هست. یکی حجم ستاره هاست، قسمی که خدمت شما عرض کردیم که به چی اندازه بعض ستاره هست و ستاره های دیگری که بزرگتر هست. و یکی فاصله هایی هست بین این ستاره ها. این ستاره همش دوشادوش هم دیگر نیست، بلکه خداوند برش فاصله های داده است که این ستاره ها در مدار خود و در مدار ستاره دیگری در کهکشانش باید چرخش داشته باشد، بچرخد. و این نظام الهی هست. و ما می‌دانیم که فاصله میان ستارگان با سال نوری اندازه گیری میشد و نور در هر ثانیه چقدر می باشد؟ 300 میلیون کیلومتر را طی می کند. یعنی در هر سال 10,000 میلیارد کیلومتر را طی می کند. در هر سال 10,000 میلیارد کیلومتر را طی می کند. این چی است؟ یعنی همون مسافه های بین ستاره ها که در هر دو، هم در حجم ستاره ها و هم در مسافه ستاره ها، یک عجایب غرایب وجود دارد که تنها او را خداوند متعال می‌داند و کس دیگر او را دانسته نمی‌داند. چرا که خداوند خالق است. این تخمینات انسان ها هست، این تخمین بشر هست. بشر از خود یک
اندازه معین را بیان می کند که این فاصله های ستاره ها هست و این حجم ستاره ها هست. ولی حجم دقیق و فاصله دقیق تنها و تنها خداوند متعال می داند و بس. پس جالب است بدانیم که ما فقط به اندازه 1 ثانیه نوری و خورشید هم به اندازه 8 دقیقه نوری با ما فاصله دارد و قطر منظومه شمسی بیشتر از 13 ساعت نوری نیست. قطر منظومه شمسی بیشتر از 13 ساعت نوری نیست. پس هیچ چیز یعنی همین فاصله نوری که ما میگوییم یا سالهای نوری به چی اندازه و به چی سرعت ما این فاصله ها را تخمین میکنیم، ولی این فاصله ها را خداوند متعال در قرآن کریم برای ما بعضی اشاره کرده است و دانشمندان ای را امروز بعضیش به شکل تخمینی بیان کردن که این فاصله ها بین چی است؟ بین بعضی ستاره ها هست. پس دوستان عزیز، هدف ما بود که ما باید در این کائنات الهی که پیرامون ما قرار دارد و امروز انسان به اساس تکنولوژی پیشرفت و ترقی می کند، در رابطه به جهان معلومات جدید را ارائه می کند. معلومات جدید را ارائه می کند و این معلومات جدید انسان ها دلالت به چی می کند؟ دلالت به عظمت و بزرگی خداوند می کند که خداوند متعال خالق این هستی هست. خداوند متعال خالق این جهان هست. کوچکترین مخلوق و بزرگترین مخلوق همش خالقش خداوند متعال هست. پس بالای ما انسان ها هست. وقتی که ما این مسائل مطالعه میکنیم یا دو فکر میکنیم، باید بدانیم که وقتی که مخلوق به این اندازه بزرگ باشد، پس خالق چقدر بزرگتر هست. وقتی که مخلوق به چنین اندازه زیبا باشد، خالق چقدر زیباتر هست. ان الله جمیل یحب الجمال. خداوند ذات زیبای هست و زیبایی را خداوند دوست دارد. پس خالق زیبا هست، مخلوق هم زیبا هست. ما انسان ها زیباتر هستیم. خداوند متعال ما را از ما خواسته است که خالق زیبای خدا بشناسیم، به طاعت و بندگی مخالق بپردازیم تا عقیده خود را درست بسازیم و ایمان خود را قوی بسازیم. و صلی الله و سلم و بارک علی سیدنا و نبینا محمد صلی الله علیه وسلم.